پسر جاتون خیلی خالیه. آره جناب سرگردم سلام میرسونم. ببین اومدی تهران به ما سر نزدی خودت میدونی ها. آره آره به سروان محمدی هم سلام برسون، بگو اگه اونجا ماهی صبور گیرش اومد به یاد ما هم بخوره. آره آره نوش جونتون، خداحافظ. میبینی رئیس، بازم من و شما و سروان سبا تنها موندیم. هر دوشون افسرهای خوبی بودن، مطمئنم تو اون ماموریت هم موفق میشن. چیه ناراحتی؟ نه باید منتظر شیم ببینیم چه شاخ شمشادایی جای اونا میان. به خوبی هم اونا. دو افسر جوان، هر دوشون از فارغ التحصیلان ممتاز دانشگاه افسری، یک سال هم تو پایگاه غرب تجربه کاری دارن. چی میگی دیگه؟ احمد، احمد دیرت نشه. مواد مخدر رو توضیح میکردی؟ نه سلام بودیم این مواد رو از کجا تهیه میکردی؟ معلم تو محل کی میگرفتی؟ فروشنده داره گرد. میتونی به افسر و ناگاهی مأمورین پلیس جایگاه اینا رو معرفی بکنی؟ جاش نمیتونی این دایم پیشه یکی هست، یعنی تو دایم شاید مجدیم باشه امام دیم. خودت مواد پخش نمیکردی؟ خیلی فقط استفاده میکردی؟ بله بگیری کرکچه مزاراتی داره؟ نه نمیدونی کرکچه مزاراتی داره؟ نه کاملی نمیدونی. چقدر مصرف میکردی؟ شغل چی؟ پیشکار بابا تو کارم من پیشکاری هم بابا تو کارم. میخوام بپرسم که تکلیف زن و بچه بعد از دستگیری چی میشه؟ به امید خدا؟ بله شما میری زندان، همسرتون و فرزندتون رو میسونی به امید خدا. عوضش کن داشت صاحبه. آره بابا اون کانال فیلم داره. قصد جسارت نبود حاتم خان، ببخشید تو رو خدا. عوضش کن. میخوام پیادش کنم. رئیس اونو توقف کردن، میرز از ماشین پیاده شده. پیاده شو آروم سب کن وایس. چی پیدا کردی؟ لاشه یک سگ. وقت خوابه، تلویزیون رو خاموش کنید. همون حوالی پرواز کنید و اونا رو کاملا زیر نظر داشته باشید. اگر مورد این بود تماس بگیرید. تمام. ساعت چنده؟ چطور؟ میل دارم بدون. بله سلام داوود. خب کجا معامله انجام میشه؟ آه خب باشه اومدم. راضی من رفتم. خدافظ. به سلامت. بله بله بله. نگهبان ساختمون گفت از خونه بیرون نزده. ما الان مقابل خونه یه عتیق فروش، احتمالا قرار اصلی اینجاست. نگهبان ساختمون گفت از خونه بیرون نزده. اینجا هم خبری نیست، نه کسی رفته نه کسی اومده. اگه لازمه من بیام اونجا. نه اونجا منتظر دستور باش. ما مطمئنیم که از بانک پول گرفتن. به محضی که از خونه بیان بیرون حرکت میکنیم. منتظر باش.
شاید حدس سرگرد درست باشه و برادر بزرگه بیاد پای معامله. ولی مدارک نشون میده برادر کوچیک عامل آتش سوزی جنایت بوده. درسته، همه مدارک علیه اونه. اون ماشین برادر بزرگه نیست قربان؟ حکم بازرسی کجاست؟ پیش من رئیس. آه. را بیفتیم؟ نه چند دقیقه صبر میکنیم تا معامله انجام بشه. سلام جناب مبشری، صنایعی هستم. ما چند دقیقه دیگه وارد عمل میشیم. آه بله بله، شما هم تشریف بیارین به همون خونه محل آتش سوزی. منم مجرمینو برای بازسازی صحنه قتل را میارم. بله بله، خدافظ. به سروان سبا و مأمور مقابل خونه برادر کوچیک خبر بده. بله. آقای مدنی؟ فرمایش؟ سرگرد صنایعی از اداره آگاهی. بفرمایید. چیز جا گذاشتی؟ عتیقاشو فکر نمی کنی ارزون خریدی؟ سرگرد صنایعی از اداره آگاهی. این هم حکم بازرسی. سلام رئیس. سلام. به موقع رسیدیم سروان سبا. جناب بازپرس رسیده؟ تو راهن رئیس. مدنی کوچیک تو حیات پرستار پیرزن با ماست. ما به رفتارهای عجیب غریب عادت کردیم خانم. فقط برای من همیشه این سواله، چرا آدمای بیگناه باید خودشون رو سپر بلای مجرمین بکنن؟ ها؟ البته اگه بشه از گناه مخفی کردن اطلاعات گذشت. من فقط پرستار اون پیرزن بودم، همین. اینو میدونم، اما دلیل دروغگوییتونو نمیدونم که در روز و ساعت حادثه کجا بودین. شما از ترس بی آبرویی از چاره افتادین تو چاه، شدین شریک دزد و قاتل. خانم اگه قرار بود اسرار مردم که پیش پلیس فاش بشه که سنگ رو سنگ بند نمیشد. امروز میخوام آخرین فرصت رو بهت بدم که جلوی جناب بازپرس هر چی میدونی بگی. باشه؟ جان سروان دست رو باز کن. برادرم کجاست؟ تو ساختمونه، منتظر شماست. اونو برای چی آوردی؟ من که اعتراف کردم. ای کاش حس برادریت زودتر تحریک میشد. تو میخوای برادرتو نجات بدی؟ من میخوام گره معما رو باز کنم. اینکه سهم هر کدوم از شماها چقدر بوده. اون خونه مادر بزرگ آتیش زد که دزدی عتیقه ها لو نره، تو هم سعی کردی عتیقه ها رو به ثمن بخص رد کنی تا گناه برادرتو بپوشونی. خواهش میکنم، اون حالش خوب نیست. باور کنید دوزی یه ماش قرص مصرف میکنه. ولش کنید به آتیشی که برادرت روشن کرده تر و خشک با هم سوزون. ساسان از همه ما بیشتر به مادر بزرگ وابسته بود، برای همین اون حالش از همه تون خرابتره. ببرشون تو. اطاعت میشه. جناب بازپرس. سلام قربان. سلام سرگرد. سلام علیکم. سلام، چطوری سرمان رحیمی؟ ممنون. همه هستن؟ بله قربان. مواظب باشید. جناب مبشری، سروان سبا که معرف حضورتون هستن، کارشناس بررسی صحنه جرم. دقت و موشکافی تو کارشون مثال زدنیه. نظر لطف شماست رئیس. خواهش میکنم،
سرنخ فرضیات من کشفیات ایشونه. روز اولی که اومدیم اینجا خیلی زود به اصالت اشیای قیمتی شک کرد. البته بعد از شک کارشناس آتش نشانی به اتصال سیمای برق. بسته بودن درا و منافذ شک برانگیز بود. بعدش هم بوی بنزین هر چقدر کم میشد حسش کرد. ما چند نمونه از اشیا رو با خودمون بردیم. آزمایشگاه از نظر جنس و رنگ، کارشناسای عتیقه هم از نظر قدمت و اصالت نظر ما رو تایید کردن. معنیش اینه که درست قبل از آتش سوزی چیزهای اصلی با بدلیات جاشون عوض شده. مجبور شدیم بازار عتیقه رو زیر نظر بگیریم و از عواملمون بخوایم که حواساشون رو جمع بکنن. اما من دنبال نشونی‌های دیگه‌ای بودم که به هیچ وجه پنهان کردنی نیست. مثل چی سرگرد؟ مثل بیتابیه برادر کوچیکه در مورد مادر بزرگش که تو آتش توزی سوخت رو اول من مشکوک شدم بعد برادر بزرگه. اما در مورد آتش توزی عمدی اول برادر بزرگه فهمید بعد من. برای همین افتاد دنبال رد کردن اشیای عتیقه. نمونه برابر اصل ارزششون چقدره؟ گویا طرفین تا 700 میلیون تومان به توافق رسیده بودن اما قیمت بیش از این حرف هست. اون خانم چی؟ اون خانم یه مطلع مهمه. خانم پرستار بیان جلو. جناب پاسپورت میپرسن مدنی از شما چی خواست؟ ایشون گفتن حرفی درباره برادرشون نزنم. ایشون یعنی برادر بزرگه. از این خانم خواسته در مورد رفت و آمد برادر کوچیک به این خونه و بردن اشیای عتیقه به بیرون چیزی به ما نگه. درسته؟ روز حادثه چرا پیرزن رو تنها گذاشتین؟ ایشون گفتن برم دفترشون. ایشون کیه؟ اسم بیارین نشون بده. آقای مدنی. برای چی؟ اجازه بدیم من اینو خصوصی عرض کنم. البته تحقیق شده و ربطی به این پرونده نداره. اما مهم اینه که درست وقتی که برای آخرین بار تلفن خونه مادر بزرگ به صدا در میاد کسی جواب تلفن نمیده. اون آخرین تماس بوده با خونه از سر کوچه. بعد یکی میاد تو. یکی که کلید داشته. یکی که میدونسته مادر بزرگ اون ساعت با پرستارش بیرون از خونه بوده. نقشه که یک سال رو زیر و بمش کار کرده. اما با یه اشتباه اونو تبدیل به فاجعه کرده. بسته دیگه! من کشتم! من! آروم باش! مادر بزرگم رو من کشتم! منو بکشید! منو اعدام کنید! منو! Thank you.
صدفان حسین بوشهری هم. بعد خودم به جناب سرگرد سنایی معرفی کنم. بفرمایید. بری تو اتاق جناب سرگرد پیش تلویزیون میزن. مواظب باشی به در دیوار نزن عزیز من. اینجوری در دیوار قلبه کن میشه. قربان. صدفان بوشهری هستم. بعد خودم به جناب سرگرد سنایی معرفی کنم. سرگرد با سردار جلسه دارم. خب پایگاه چطور بود؟ هی کاش میذاشتنش جنوب. جنوب؟ حتما اونم بوشه. بجوری که دیگه محشر میشه. چیه قشی کاری؟ بیا بیا سر این میزه بگی بینو. چشم خوبا. صدفان کمک کن با احتیاط. قربان شما بگی توی چه روز ما رنگ آفتاب و دیدام ندیدیم. همش بارون. انگاری سخت باسمون سوراخ شده بود. حالا نبار کی ببار. دلت برای شرجی و گرمای بوشهر تنگ شده ها؟ بوشهری هستی؟ کازرونی قربان. کازرون؟ خب آقای کازرونی. نه قربان. بوشهری. تکلیف رو معلوم کن. اینوری یا اونوری؟ هر جا شما بگی. اونجا خوبه؟ میزو نمیگم. نفر دوم کجاست؟ نمه دانوز؟ نه. موافقه بریم یه چای بخوریم؟ موافقم با. بریم. سلام. علیکی سلام. حالا چطوره؟ ممنونم. صدفان دوم امیر منادی. سروان رحیمی. قربان قرار خودمو به مرکز عملیات ویژه معرفی کنم. خوش اومدین. خیلی متشکرم. شما هم چایی میخوری؟ بله قربان. بفرمایید. اینو ببرم اتاق جناب سرگرد. بفرمایید. بدیم. خب خدمت تو پایگاه چطور بود؟ عالی قربان. ولی شنیدم هوا بد جوری بارونی بوده. این هفته همش بارونی بود. اما هفته قبل از شنبه تا سه شنبه آفتابی بود. آخر هفتهش باز بارونی. هفته قبلم خشک آفتابی. فقط یک دو روزی تو ماه قبل یه نمه بارون اومد. آفرین. به این میگن گزارش دقیق هواشناسی. چیزی که جناب سرگرد خیلی خوشش میاد. از گزارش هواشناسی؟ نه. از هواشناسی. از دقت و ریزبینی. خصوصیات یک کارگاه علمی. آه ممنونم. میگم جناب سروان شماره تلفن اینجا چنده؟ برای چی میخوا؟ قربان تازه داماده. خانومش هر روز حضور غیاب میکنه. کنترل از راه دور. آره بوشهری؟ نه بوا کنترل چیه؟ قدر این روزا رو بدونید. روزای خوش مثل برق با باد میگذره. قدرش رو بدونید. جناب سرگرد کی تشمیه؟ جلسه هست. نمیدونم. ما مرخصیم با. کجا؟ کلی کار داریم. باید اداره جدید رو مرتب کنیم. امیر تو فکر رو جا کردی؟ فعلا تو خوابگاه آگاهی هستم. اتاق من مرتب شد. با اجازه مرخص میشم. خسته نباشی. معرفی میکنم. سروان سبا. اینا هم همکارای جدید ما هستن. صدفان. صدفان دوم امیر منادی. سلام. صدفان دوم حسین بوشهری. خوشبختم. با اجازه. خسته نباشید. به سلامت.
بله. سلام داوود. چی شده؟ با سرگرد صنایعی تماس گرفتید سرمان رحیمی؟ بله. تو راهن. تا چند دقیقه دیگه میرسن. با افسر قابلی کار میکنی سرمان رحیمی؟ بله قربان. سابقه جابت برد. صبح خیلی سرگرد. یه معمای تازه، یه ماجرای دیگه. سرگرد انصاریه. شما به کارتون برسید. بله آقا. الو؟ سلام. بگو داود. خبر حادثه مربوط به یه ساعت پیش. سردار دستور پیگیری داد. جسدو که پیدا کرده. یکی از اهالی صبح موقع رفتن سر کار جسدو دیده، به پاسگاه محل خبر داد. نیروهای تازه از اونجا خبر. اینجا. آقایون، لطفاً قربان افراد تازی صدفان دوم حسین بوشهری صدفان دوم امیر منادی خوش وقتم، خوش آمدیم، منظرتون بودیم سردار شما خیلی تعریف کرد، باید افسرهای قابلی باشید سروان در مورد صحنه جرم توضیح بده بررسی دقیق صحنه جرم و جمع‌آوری مدارک حواستون به افراد حاضرم باشه درسته ممکن اطرافیان و منصوبین قربانی یا حتی خود مجرم یا عیادیش که فرصت فرار پیدا نکردن بین اهالی باشن شاید هم الان اینجا باشن برای خبرگیری شهود و مطلعین هم ممکنه باشن یا بیکارا و کنجکاوا خوبه و مهمتر از همه نشونی هایی که باید پیدا کرد نشونی یعنی همون سرنخ آثار و مدارکی که ما رو به مجرم میرسونه چیزهایی که مجرمین ناخواسته توی صحنه جرم جا میذارن در صحنه وقوع جرم احتمال اینکه مجرم چیزی جا گذاشته باشه یا برداشته باشه همیشه وجود داره آفرین سلام رئیس سلام سلام خیلی خوب حدود 28 سالشه چند ساعتی از مرگش میگذره خوب دوتا گوله بهش اصابت کرده یکی توی قلبش یکی هم توی شکم هر دوم از رو به رو خوب گواهی نامش اینم کارت ماشین خونی شدن اسمش آرش مرادیه ببین آدرسی نشونی چیزی ازش پیدا میکنی؟ پوستچه خون زیر جسد دیده نمیشه این قطره های خون روی زمین حالت جسد نشون میده که مقتول جایی دیگه کشته شده بعد جنازه‌ش آوردن اینجا احتمالا با ماشین آوردنش اینجا رد چرخ پیدا کردیم؟ بله اون دقت لازم بود کارا که کار زنا نیست یواشتر چی داری میگی؟ این خانومه سروان سبا حالش بد نمیشه؟ آموزش دیده است مثل ما چی مثل ما؟ بابا یه کارای مردونه به نظر شما زنا فقط باید به دیگه غذا و کنه بچه دست بزنن؟ نه خیر منم به چیزای عالیم هست بله پلیس زن لازمه ما تا کار اداری دفتری نه اینجور کارا که شدن نخود هراش اسمش سروان سباست به کارشم خیلی تعصب داره بله به گوشم جناب سرگرد دستورات لازم دادم جسدم منتقل بشه پزشکی قانونی تا حوالی ترمینال یه ساعتی راه داری قربان یه جسدی دیگه یه جسدی دیگه قربان کجا؟ همین نزدیک خدمت شما من برم که به صحنه سرگرد انصاری برسم خداحافظ خداحافظ بگید آقا
ستون منادی، رحیمی هستم. هرچی سریتر آمبولانس رو بفرست صحنه جرم. اینم با گلوله کشته شده، یکی تو پشتش. تقریبا هم سن سال همونه، حدودا در یک زمانم به قتل رسیدن. این یه گلوله، اون دوتا گلوله. این خورده به پشتش، اون خورده به قلب و شکمش. حدس شما چیه رئیس؟ اون تو کشته شدن معمولا از سر کینه و دشمنیه، اما یه جور دیگه است. تو دستاش چی بود سروان؟ خار و خاشاک. ظاهرا برای آتیشی که روشن کرده بوده داشته خار و خاشاک جمع می‌کرده. دیگه؟ رئیس تو جیب مقتول اولی حدود 100 هزار تومان اسکناس و تراول بوده، اما این هیچی تو جیباش نیست. نه پول نه کارت شناسایی، فقط یه سویچ ماشین. این شماره باید بررسی بشه، همه تماساش، مخصوصا این دوتای آخری، مشخصات و سوابق همه. همکارای تازه ایم و کجا؟ گفتم اطراف جسد اول خوب جستجو کنه. رئیس ماشین هم میبینی؟ کجاست؟ اونجاست. گردایی بیچاره، اینم توی داشبورد بود. اینا به مشتریاشون سرویس میدادن، اسم، نشونی، تعداد و نوع مشروبات درخواست. ولی رئیس هیچ کدوم از این آدرس ها مربوط به این منطقه نیست. درسته شرق و غرب هست، ولی اینجا نیست. برای کار دیگه غیر از فروش اینجا اومدن. بفرمایید. سلام خانم. نه من دوست کاوه نیستم، افسر آگاهی هستم. خواهش می‌کنم قطع نکنید، ما به کمک شما احتیاج داریم. من سرگرد صنایعی هستم، میشه خودتون معرفی کنید؟ شما مادر کاوه هستی؟ خب پس لطف کنید به آدرسی که میگم تشریف بیارین، از نزدیک با هم صحبت کنید. شما اینو میشناسید؟ این همون پسر است. من نمیشناسمش. چرا آورده بودش خونمون؟ با هم رفت آمد داشتند. آدرسی، نشونه ای، چیزی ازش دارین از خانوادهش؟ دوتا جوون به دلایل نامعلوم میرن اونجا و کشته میشن. رئیس شبای تعطیلی اونجا کلی ماشین رفت آمد میکنه. شما بگو سروان سبا. به نظر میرسه جای پاها مال دو نفر بوده، یکی قاتل یکی مقتول. مقتول از ماشینش اومده بیرون آتیش روشن کنه که گرم بشه، داشته خار و خاشاک جمع میکرده که بریزه رو آتیش که قاتل میاد سراغش. اون پا به فرار میذاره، حدود 100 متری میدوه و قاتل بهش میرسه و شلیک میکنه. یه تیر از پشت است. به نظرم حدس شما درسته، مقتول اول سوژه مورد نظر قاتل بوده. دومی چی؟ شاهد بوده. از محل کشف مقتول اول تا دوم چند صد متری فاصله است. یعنی که قاتل رو میشناخته. قاتل کیه؟ یه مشتری؟ خب از نشونیاش معلومه کارشون چی بوده؟ پخش مشروبات الکلی. مشتری زنگ میزده، اونا مشروب رو میبردن میدادن دستش. اما دیدید که هیچ کدوم از آدرس ها نزدیک محل حادثه نبودن. گاهی از همین آشغالا تقلبیشو میسازن که خیلی زود از پا درشون میاد. کور میکنه، میکشه. اون مشروبا قاچاق بوده، یعنی اصل و خالص. از قاتل مشتری نبوده. سرگرد صنایعی هستم، بفرمایید. سلام جان سروان. نه سروان سلام. قاتل مشتری نبوده. سارق و زورگیر هم نبوده، چون پولا و تلفن همراه مقتول رو بر نداشته. متشکرم، خدافظ. خب امیر همراه من میاد، حسینم با سروان رایی میره. سروان سبا قربان. مناطق مشخص، فکس هم آدم میرسه. آدرس های دقیق و تلفنی به ما اعلام کن. بله قربان. بریم بچه های E
سلام. سلام. ما رو در غم خودتون شریک بدونید. شما خواهر کاوه هستی؟ میخوام هر چی از آرش مرادی دوست برادرتون میدونید به ما بگید. آدرسی ازش داری؟ بله. بالاخره گرفت. حالا سروان رحیمی آدرسی یادداشت کن. فرمایش. سلام خانم. علیکی سلام. بفرمایید. منزل آرش، آرش مرادی. چرا داره میبندی مادر من؟ آرش مرادی اینجا نیست. من چند روز اونو جوابش کردم. هیچ خبری هم ازش ندارم. از صبحم هر کی اومده بهش گفتم ازش بی اطلاع. سروان رحیمی از اداره آگاهی. چی کار کرده مگه؟ بعدم بهتون توضیح میدم. گفتید همه؟ کیا سراغش گرفتن؟ از دیشب تالا دوستاش یه ریز زنگ زدن. گفتن با همراهش هم تماس میگیریم، جواب نمیده. مادرش هم دو سه دفعه زنگ زده. تنها زندگی میکرد؟ بله. پدر مادرش، خانوادهش، اینا کجا زندگی میکنن؟ فقط گاهی اوقات مادرش میاد، میره تو اتاق. منم به کارشون دخالت نمیکنم. هر وقتم میاد اینقدر سرصدا و جر و بحث میکنن سر منو میبرن. بعدم میره یه چند وقتی پیداش نیست. آخه پدر مادرش از هم جدا شدن. هر کدوم هم رفتن برای خودشون ازدواج کردن. از کی میتونم از خانواده‌اش آدرسی گیر بیارم؟ والا اونا مثل شما. هر چی میگم اینجا نیست باور نمیکنن. اونها الان مادرش یه ساعت اونجا نشسته منتظرش. چی چیکار داری؟ بری به دارای آگاهی عرض میکنم خدمتتون. آرش هر غلطی کرده به خودش مربوطه، من گرفتاری خودمو دارم. نگفته بودی دونده ای سرعتی کوچیکتون بوا؟ بریم اداره. را بیافت. قصد مزاحمت نداریم، فقط یه چند تا سوال میخواستم ازتون بپرسم. خواهش میکنم. آقاتون خونه نیستن؟ نه خیر، شهرستانم. این شماره تلفن همراه شما؟ چی شده آقا؟ شماره شما؟ نه خیر، شماره تلفن دخترمه. دیشب دخترتون کجا بوده؟ همینجا پیش خودم. الان کجاست؟ تو اتاقشون. شما این عکس رو میشناسین؟ چی شده جناب؟ این کیه؟ خب توضیحش کمی مشکله. فقط از شما خواهش میکنم زود قضاوت نکنید. نیمه شب دیشب
ظاهرا صاحب این عکس این شماره رو میگیره، حدودا نیم ساعت صحبت میکنه. گرچه ما وظیفه نداریم به امور خارج از مسئولیتمون دخالت کنیم، ولی خب توصیه میکنیم که زود قضاوت نکنید. قضاوت عجولانه بیشتر شرایط رو پیچیده میکنه. این پسر کیه؟ بهتره بگیم کی بود. دیشب کشته شد. ببین دخترم، از مادرت خواستم که تنها باشیم، راحت اینجا تو خونه خودتون که هرچی میدونی بگی، منم سعی میکنم کمکت کنم. نگران رازتم نباش، رازو میشه مخفی کرد ولی جرمو نه. چی باید بگم؟ چند وقت کاوه رو میشناسی؟ کاوه؟ نشد، قول دادی. صدفم مونم. بله قربان، چشم. تازه با هم آشنا شده بودیم. دیشب نیم ساعت با هم حرف می‌زدیم. به خدا اولین بار بود. به خدا قسم نخور، اولین بارت نبود. با تلفن دستی. با تلفن همراه، بله. قبلا چی؟ گاهی خونه، گاهی به تلفن همراه هم زنگ می‌زد. یه مدتی توی سوپر کار می‌کرد. سوپر بزرگ سر خیابون. می‌رفتم اونجا واسه خرید. دیشب چی شد؟ چی گفت؟ اول پیام فرستاد، بعد تماس گرفت. قرار بود یه تلفن همراه بخره. اول گفت مال خودمه، ولی بعدش گفت مال دوستمه. میخوام دقیقاً یادت بیاد که دیشب چی گفت. گفت با من ازدواج میکن. دیگه حرفای دیگه نگفت. کجاست؟ گفت یه جای اطراف تهران. کجا؟ اوشون، فشم، لشکرک، طالقان، کجا؟ فشم. گفت با دوستش رفتن جاده فشم. گفت کاش منم اونجا بودم. سلام دکتر. سلام جناب سروان. حال شما. متشکرم. سلام رئیس. ببخشید دیر شد، دیگه داشتم میومدم. دست شما درد نکنه سروان صبا. ما همه کارامون رو تعطیل کردیم فقط به این نمونه ها برسیم. اون وقت خانم میفرمایند دیر شده. سردار به خاطر پرونده یا تشدیدی از شما خیلی تشکر کرد. خیلی زحمت کشیدید. خدا رو شکر که تونستیم نافع باشیم. خواهش می‌کنم. گوشی. احمد جان، جایی نرو، کارت دارم. هستی. دکتر احمدی هستم، بفرمایید. چقدر این آقای دکتر بد اخلاقه. بازم از شما شکایت داره؟ فقط بهشون گفتم میمونم تا نتیجه آزمایش آماده بشه. خب نتیجه؟ مقایسه نمونه خون و بزاق نشون میده که متعلق به هر دوشون بوده. گلاچی. هر ستیر از یه اسلحه شلیک شده. خودرو. به احتمال 90% پیکان بوده رئیس. نشونی از یه دختر پیدا نکردی؟ یه دختر؟ دلتنگی نکن دیگه. جا بیافتم مرخصی میگیرم، زود بیام خونه. باشه؟ زنگ میزنم. مادرش چیزی نمیدونست. سلام به خانوادت میرسون دیگه سینما. چشم، حتما بعدا. مادرش میگفت آرش چند بار در مورد یه دختری باش صحبت کرد، دختری که قرار بوده باشه ازدواج کنه، اما هیچ وقت اسم دختره رو نگفت. اسم چند نفر تو لیست بود؟ اسم مشتریاشه، نه رفقاش. چیزی به درد بخوری نگفتن؟ نه، فقط در مورد نحوه آشناییشون که اغلب به وسیله همدیگه بوده، اینکه چجوری سفارش مشروب میدادن و این حرفا. خیلی هاشون اونو از نزدیک ندیدن. دوستاش، بچه محلاش، اونا. الان داریم روش کار میکنیم. لیست تهیه کردیم که صدفان منادی و بوشهری میرن برای تحقیق. این دختره کیه؟ چی فکر میکنی رئیس؟ دارم فکر میکنم شاید پایی مرد دیگه ای در میون باشه، یا آدم دیگه ای که به دختر علاقمند شده مرد رو کشونده خارج شهر. نشونه خاص. میدونی چی؟ اون نحوه قتل.
نه نمیشناسم. اینو چی؟ یکی رو دیدم، دمخور یکی از این بچه محل هست. خونه این بچه محل کجاست؟ خونه شما همین نزدیک هاست. سوار شو. بچه حواست به مغازه باشته، من برگردم. بله بفرمایید. خونه مراد کرمه اینجا؟ اشتباه اومده. خدا اشتباه گرفت. خدا اشتباه گرفت. بگیرین امیر. برگرد. حالا راحت باش. در باز کن. بله چشم. بلند شو. جون هر کس که دوست داری، هر چی که میدونستم گفتم. این حرفا فایده نداره. اسم زن، آدرسش. اسمش مستان است. بهش میگم مستی. اسم شوهرش؟ سهراب. ولی من اصلا نمیدونم که الان کجاست. یعنی خدایش همین دو سه روز پیش توی محل پرسه میزد، اما یهو غیبش زد. دروغ میگه. با شوهر زنه اختلاف حساب داشته، آرش رو فرستاده سراغش. قربون مرامت، اینو که من خودم گفتم. این قضیه مال چند ماه پیشه. میخواستم حالش رو بگیرم، حال خودم گرفته شد. بهش گفتم بره سراغ زن سهراب، خواستم حساب کار دستش بیاد. یه هو دیدم آرش از این رو به اون رو شد، دل بست به زنش. چند دفعه بهش گفتم دورش رو خیط بکش، اما کوگوش شنوا. ماشین چی داره؟ یه پیکان سفید یخچالی، رینگ اسپورت، تو دوزی فابریک. یه زمانی زیر پای خودم بود. جان سرورانی، با پرونده میفرستیش دادسرا و موادم زمیمش میکنی تا حساب کار دستش بیاد. بله رئیس. چرا بهتون میزنی نوکرتم؟ خب من که دارم همکاری میکنم. خب یادم رفته بود. صبر کن. آن یادم اومد. سهراب یه خواهر داره بالا.
حسین آقا ممکن تو خونه باشن، آقا باید بیشتر مراقب بود. بله رئیس، چشم. سلام خانم. سلام خانم. سالای کدوم واحد هستم؟ واحد 7. ببخشید شما؟ ما اومدیم آیفونشون رو تعمیر کنیم. بله بفرمایید. خواهش می‌کنم. ببخشید خواهر، باید آیفون شما رو هم درست کنیم. ولی آیفون ما که خراب نیست. مال یکی که خراب باشه، مال همه باید دستکاری بشه. یک کابل که بیشتر نداره، اونم از تو همه خونه ها رد میشه. بفرمه حسین آقا، بیا بردن. حسین آقا بیا تو. حسین آقا جعبه تقسیم رو باید پیدا کنیم. بله اوسا، چشم. کفشاتون لطفا. بله حتما. یالا جعبه تقسیم اونجا نیست، همین رو باز کن. بگو. رئیس، یه زن و مرد مشهور دور بر مجموعه. تو یه نگاه به آب و روغن ماشین میرتون، تو برو بقیه وسایل رو بردار. من خستم، بیا خودت بیار. باز زودتر راه بیفتی. نمیخوای به خواهرت خدافظی کنی؟ اگه زنگ آپارتمان خورد، داره تموم میشه مصطفى. در باز کن خانم. ببین چیه. حسین آقا در باز کن. به شما نه در باش کنیش باش. هم خودت دوچار عذاب وجدان میشی، هم بی جهت دادرسی رو به تاخیر میندازی. سهراب گفت فقط میخواد اونو بترسونه تا دیگه مزاحمم نشه. سهراب ازم خواست به آرش زنگ بزنه، باهاش قرار بذاره، اما من به آرش گفتم دیگه مزاحمم نشه. بهش گفتم همسرم رو دوست دارم. اما اون هر دومونو مسخره کرد. هرچی دهنش اومد به سهراب گفت. گفت اعتیا چیزی از شوهری واسه سهراب باقی نذاشته. برو بشین آقا. سهراب. مگه نگفتی با آژانس میای؟
بگذر سهراب، بگذر. برو بشین عقب. گفتا قبل از اینکه سهراب به خاطر موادش منو معامله کنه خودمو نجات بدم. هرچی باشه خرج میکنه تا طلاقمو بگیره. آرش نمیدونه سهراب داره به حرفاش گوش میده. سهراب خواست باش قرار بذارم. اون کی باش؟ دوستشه. همیشه باشه؟ من چه میدونم؟ باشه، ندونم. یه جای دور از چشم همه باهاش قرار گذاشتم. جلوی رستورانی که چند شب پیش با هم شام خورده بودیم. دلشوره داشتم. عجله کن بعد بریم دنبالش. مگه تو همین رستوران قرار نداشتی؟ شاید یه جای بهتری سراغ داره. موش گربه بازیه دیگه. نه برو دیگه. پیاداشو برو جلوی ماشین. خواهی چی کار کنی سهراب؟ خفه شو، فقط همکاری که بهت میگم بکن. برو. تو رو به خدا سهراب بیا برگردیم خونه. با هم میریم شهرمون یا هر جا که تو بگی. باشه، برو. سهراب، من فقط میخوام باش حرف بزنم، همین. برو. آرش چرا اینجا؟ نمیدونم. آخه یه خورده مشکوک نیست؟ تو هم یه زنگی به نامزدت بزن. الو مریم، سلام. چطوری؟ چرا اینجا؟ قرار چرا به هم زدی؟ راننده آژانس کیه؟ به نظرم آشناست. از اینجا برو آرش، از اینجا برو. تو داری گریه میکنی؟ تو باید زود از اینجا بری آرش. چرا؟ مگه قرار نداشتیم؟ اشتباه بود، قرارمون اشتباه بود. دوستت برو. میخوای پای اون ساقی معتاد وایسی؟ که تو رو هم بیچاره کنه؟ دلشوره داشتم، سعی کردم همسرمو از اونجا دور کنم. گفتم برو پی کارت. منم باهات میام. آقا برمیگردم. برو پی کارت آقا. تو حق نداری اینطوری با من حرف بزنی. بی تو نمیرم، بی تو هیچ جا نمیرم. خواهش میکنم به حرفم گوش کن آرش. برو، برو. این حرفا داری از سر دلت میگی دیگه؟ آره؟ از سر دلت داری میگی؟ آره آرش، برو. دوستتو بردار، برو. باشه، حالا که اینطوری میخوای باش. چرا به حرفاش گوش نمیدی آشغال؟ بهت زنگ میزنه. Thank you.
آقا عطا میای بریم هواخوری؟ الان میام.